گایز سلام، خوش اومدیم. برگشتیم با موزیک ویدیوی جدیدی از مشکی و رسا با هم دیگه به اسم بک تو بلک. خب حالا چرا بک تو بلک؟ من فکر میکنم بک تو بلک برگرفته از بک تو بیسیک باشه. خب شاید میدونی چرا که بک تو بیسیک یعنی آقا برگردیم به اون ریشه، برگردیم به اون اصل خودمون، اونجا که ازش شروع کردیم و این حرفا. بعد خب خیلی هم دوست داره از رنگ سیاه، همیشه لباسای سیاه میپوشه. خب چرا بک تو بلک؟ خب من میگم اولش هم از بلک شروع کرد دیگه. شاید اون باشه، شاید هم نباشه، شاید اصلا یه کانسپت دیگه باشه داستانه. ببینیم که چیکار کرده. بعد این مدت فعال بوده ها، ما خیلی فعال نبودیم، نمیدونم این مدت چیکارا کرده. آیا بعد از اون کانتروورسی که با آشنا داشت و حالا 22 پک هایی که رد شد الان نظر مردم روش چجوریه رو خیلی واقعیت اطلاعی ندارم. شاید منظورش اینه که آقا دیگه اون قسمت حاشیه مثلا دیس و اینا رو بذاریم کنار، برگردیم به مسیر خودمون که می‌خواستیم بریم از اول. شاید خب مسیر اولش اونم یه مقدار الان کانتروورشال بخوایم شروع در موردش صحبت بکنیم. بذار ببینیم خود آهنگ چی میگه. ولی قبلش یاد نره که لایک، سابسکرایب، زنگوله حتما بزنید، هشتگ جنگ چنل کامنت پاره کنید. بریم که ویدیو با هم شروع کنیم. 786 786 نخند. تو جایی بزرگ شدم که از 10 تا آورش 3 تاشون کاسه و نفتای دیگه گیر افیون. موقع شر و شرارت نزاع دست جمعی دست خالی باشی گوشت تو میکشن زیر دندون. اونجا خیلی به صورت دراگ دیلینگ خیلی متوجه رایج بوده. خب 3 نفر کاسب بودن، 7 تاشون گیر افیون، یعنی اونا معتاد بودن دیگه. افیون همون تریاکی اگه اشتباه نکنم. رو شرارت نزاع دست جمعی دست خالی باشی گوشت تو میکشن زیر دندون. عملا روحشونو میخوره یکی نه تو بدنا بیرمق و فیسا روی شیشه خندون. بعضی اما داشت برای نون و آخر شب کلشون بالا پایین میشه سوسکی زیر فرمون. منم دیگه بتونی شدم بچگی یه طوری شدم وقتی زیر پنجره ی اتاقمون یارو دخترشو میداد بگیره هروئین دم اینجا اینا اتفاقات بعد جامعه است. یاد یه ترک‌های قدیمی از دانیال میافتم اون موقع در مورد این چیزا میخوند، دانیال و شایعه با هم دیگه. ولی خب بیشتر یادم دانیال یه داست تو این قضیه مانوف میداد. سوی دیگر از جامعه. آره دیگه تو کوچه‌های سمتری همچین چیزی اگه درست هم باشه کوچه‌های سمتری بودی همچین فازی داشتش. برشو میداد بگیره هروئین دم اینجا سوید زیرپونه ز شهریه که ندیدیش. تصویرایی میبینی که انگاری رو اسیدی بعد تریپ میشی با اینکه توی رگات متی نیست. خط عادی داست تن همه به جا امیری شزنو بالاخره میدونی اون سه خط آیداس چیزه به خاطر یه جورایی شلوار زیرنگی و نمیدونم سه خط آدیداسی و کفشای همین در واقع آدیداس، اینا کتونی زیرنگی بود. ببخشید اشتباه گفتم. خب کتونی زیرنگی و این حرف اینا داستاناییه که توی این مناطق دیده زیاد میشه. آره توی ایران حداقل یه سری افراد خاصی هستن که خیلی علاقه دارن گوشن. یه وجه امیری بیشتر اینا دیده میشه. دقیقاً. جالب بود دیگه. میگفتش که انقدر وضعیت خراب میشه بد تریپ میشی بدون اینکه مثلا چیزی تو خونت باشه. آره توی رگات متی نیست. خط عادی داست تن همه به جا امیری شزن و چغر واسهشون قزل هتل چون جوری مغزو خرابه میبینن اینه یو بهشت. شزن و چغر واسهشون قزل هتله. خب خیلی قشنگ اینا کلماتو گفت. شزن و چغر همون زیرنگان. خب بچه زیرنگان میدونی منظور چیه. بعد زندان قزل هزار واسهشون هتله، یعنی اونجا اتفاقا حال میکنن. بیارم ببین چه وضعیت بدتری دارن. شزن و چغر واسهشون قزل هتله چون جوری مغزو خرابه میبینن اینه یو بهش در دنیا بی خبرن نمیشناسن درگ و کله یا صدا زنگ مشتری میگاد این تلفوی تک یا زد و صفه کارتر از آیفون. بی خداهایی که سردر خونشونه چارغول تو تاریکی محضشون که زاده شدن نفرت. من جادوی سفید و گسترش میدمش گاندولف فاکتور. اوکی جادوی سفید گاندولف اینا با هم دیگه ربط دارن چون گاندولف جادوی سفید بود. بعد این آدما دیگه اونجوری نیستن که نمیدونم دریک و فلانی رو بشناسن و دعواهاشون تو این داستانا باشه. خب بی خداهایی که تو خونه‌هاشون مثلا آویزون چارغول، اینا خیلی به نظر من دقیقاً اون مناطقو چیز میکنه. چرا بی خدا؟ چون که حاجی واقعا از کارهایی که میکنه تو به نظر نمیاد که خیلی بهش نمیخوره، خیلی اعتقادی به خدا داشته باشه یا حداقل متوجه کاراش خیلی نشون میده. ولی خب
اون داستان آقا چهار آویزون کنیم زیر آب زیر قرآن رد بشیم فلان، اینا هنوز توشون هست به هر حال رسم و رسومات. 11.0 هم کاراتر از آیفون هم به خاطر اینکه حالا خیلی تو چیزا استفاده میشه دیگه، تو بین خلافکارا زیاد استفاده میشه. 11.0 کاراتر از آیفون، بی خداهایی که سر در خونشون چارقل، تو تاریکی محضشون که زاده شدن نفرت، من جادوی سفید و گسترش میدمش گاندول، فاکتور میگیرم بدن خون بپشه، جلشون آدم درونشون یه جونه بره، عقده هاشون هم سنگینی و کنه رو دلگه، با میشه قد دولت زنانه روی سرت. واو قد دولت زنانه هم میگن کسو سرت وا میکنیم، این اومد مؤدبانه شو گفت. خب بعد اونجا که گفتش که فاکتور میگیرن اگر خون بدن به پشه، خب برعکس چیزی بود که شایع میگفت شایع نمیگفت، البته میگفتش خدایا شایع هم شاید میگفت، ولی من اینو از سوال یادمه که میگفت ما به پشه خون لیتری میدیم. خب حالا اینجا داره میگه که نه این شرایط ما اینجوری آجی یارو انقدر مثلا درگیره که به پشه خون بده ازش فاکتور میگیره، اون صورت آجی حساب میکنه تو با میشه قد دولت زنانه روی سرت. ای نیستی جای من، نیستی جای من، حرفمو نفهمی حالیت میشه با تیزی ظاهرن، نیستی جای من، نه تو نیستی جای من، تو جر و واجری وسط جانیام که جا کشن، نیستی جای من، نه تو نیستی جای من، حرفمو نفهمی حالیت میشه با تیزی ظاهرن، نیستی جای من، نه تو نیستی جای من، تو جر و واجری وسط جانیام که جا کشن، تو جرواجری وسط جانیا که جاکشن. واژه‌آرایی بود ولی خب اونقدر خاص نبود، ولی پیامو داره میرسونه که آقا یا میفهمی یا اینکه میفهمونیمت به شرایط بدی. اینجا هم تری آید ریون جرواجری وسط جانیا که جاکشن. یه چیزی بین مثلا مسیح و انتای مسیح. خب اینجوری بود دیگه، اون چون تاج خار مال مسیحه ولی از اون طرف اینا هم یه ذره حالت شیطان پرستی داخلش بود، یعنی اینا که خب خلاصه که اوضاع خیته، مسیرم که داداشی شبیه دوزاریته، من از تو برزخ اومدم تو فرم شوالیه، نداره فرقی بهش تا جهنم کجا میشه، تو بچه اشرافی من بچه کف پایینم، پشتم اعتماد و قلبم میه آلیا، شدن اولد قدیمی شب ایتالیا، با فلو میبرم میدوزم مثل کاچیران دانیال وسط بگاهی. اینجا خیلی به نظرم باحال‌تر شد، قبلش خیلی کاتشو نبودم، یعنی یه ذره خیلی عادی بودش. اینجا هم موزیک ویدیو جالب شد، هم که خود داستان چه حرفایی که میزنه، گوش کن. من بچه کف پایینم، پشتم اعتماد و قلبم میه آلیا، شدن اولد قدیمی شب ایتالیا، با فلو میبرم میدوزم مثل کاچیران دانیال وسط بگاهی، میخونه ماجیکال باشی تو انمی، آخرش فنیدا موزیکا سهرت میکنه تو گوشا میپیچه، با روانم بازی کنی مشکی میشه یه دنیال، بگو بلا بدو مشکی میشه دنیال. خب اوکی بعد عالم هستش، عالم یه موجودیه که حالا نه فکر نمی‌کنم منظورش اون باشه. خب نه دانیال داره مشی یه با وجودم بازی کنه مشی میشه دانیال، همون داستان دانیال تضاد داره اشاره میکنه. خب اسمش دانیال تضاد دیگه. خب یا حداقل آلتر ایگو قبلش. داستان این دینیناش هم به تضادش ربط داره نظر. آره دیگه اینا همش به تضاد ربط داره، یه بار نمیگه اصلا دین چیه فلان. میخونه ماجیکال باشی تو انمی، آخرش فنیدا موزیکا سهرت میکنه تو گوشا میپیچه، با روانم بازی کنی مشکی میشه یه دنیال، بگو بلا به دور سواد کارمو نمیپذیره سوادتون، من نه با این وریام نه تو نخ شرار جون، چون تو تاریکی کار میکنم برای نور. تو نه با این وریام نه تو نخ شرار جون، این داره میگه نه مثلا مثل پورینا، خب نه مثل ملتفت اینا، چون شرار اسم چیز بود دیگه، شاپور بود، نه که اسم شاپور بود، منظور حرف بود که بهش استفاده شد براش. خب میگه نه با شرار جونم نه با این وری. بعد از اون طرف میتونی به اینا فکر کنی که آقا نه مثلا حزب الله هم نه چه میدونم خیلی حالا برخلاف اون دیگه احتمال تضادش چیه، ولی فکر کنم بیشتر همون داستان پوری و شاپوره. خب داره به اون اشاره میکنه، چون ملتفتینا رو مثلا دیس میکرد بعد یه موقع بهشون لاف میداد، این کارو میکرد دیگه. بس تضاد واقعیت. خب مثلا مشکی اسمش ولی جادوی سفید میاد گاندولف. خب نه با این وریام نه تو نخ شرار
فرار جون چون تو تاریکی یا کار میکنم برای نور تو لای سولاخی یا میلولی پسر به خیال خودت میخونی طرف عشق هفت خط اورجینال علی سورنا میخوره سخت دست چپ سخت پیشونی جلو چون من با طرف تراپی میکنم تراپیست اختلافمون زیاده طبقاتی هرمی کانتینری پانچ میاد قصه خوره گرمی مشکی قیمتی فروشینی بخریش کانتینری پانچ میاد قصه خوره گرمی. خب این دو معنی داره. یک معنی حالا گرمی اون جایزه‌ای که حالا درست موسیقی، بعد از اون طرف چی علی گرامی رو داره میگه که الان اونا خیلی مثلا دارن حواشی ایجاد میکنن دعوا معوا و این حرفا، داره میگه پانچ میاد خب قصه خوره گرمی. چون یادمه تو این دعوایی که من چند تا ویدیو دیدم بعد داشت میگفتش که نام زدم تو صورتت خونت رو دستمه نمیدونم دنده ها چی هستم کی به کی میگفت. واقعیت اینو نفهمیدم هنوز دقیقاً این مکالمه کدوم داشت این حرفا رو میزد، ولی یادمه که این داشت رد و بدل میشد. این داره میگه پانچ میاد کانتینری قصه خوره علی گرامی. این البته نگفت علی گرامی، گفت گرامی. اینجا که داستان علی سورنا رو بود که باحال بود. میکس خفنی بود. هفت خط اوریجینال سورنا جایش خداییش عجی خیلی باحال بود. چون راست میگه هفت خط اوریجینال فقط سورناست. علی سورنا میخوره سخت دست چپ سخت پیشونی جلو چون من با تراپی میکنم تراپیست اختلافمون زیاده طبقاتی هرمی کانتینری پانچ میاد قصه خوره گرمی مشکی قیمتی فروشینی بخریش خودم یه سایداتون کیرین جهودتون اول کف هودم حلال واری هده هودتو زدم و هله یا کارامون هیت هوکمون قدر رو بیت و فیسا میخوابه حامل از گوشتون ازم مشکی تیتر نیوزم خیلی دوست داشتم. آره یه ذره حالا خیلی من این آوتفیتش رو دوست ندارم، یعنی چی بهش میگم خیلی یه ذره چی ها خیلی بچگانه است. منم همین حسو میکنم. من نظرم باشه داداش یه ذره این کار رو باید آشنا بکنه دیگه. ولی مثلا بچه‌ها تو اون سن بعد ولی خیلی باحال بود اینجا که گفت هودتون فلان و یه دلیل دیگه هم که اون با علی گرامی بود به خاطر این بود داشت در مورد ترپ و اینا حرف زد. اونا هم مثلا ترپ میخونن دیگه. خب دوباره فکر می‌کنم یه دلیل دیگه برای اینکه اون دیس بود اونجا. میاد قصه خوره گرمی مشکی قیمتی فروشینی بخریش خودم یه سایداتون کیرین جهودتون اول کف هودم حلال واری هده هودتو زدم و هله یا کارامون هیت هوکمون قدر رو بیت و فیسا میخوابه حامل از گوشتون ازم مشکی تیتر نیوزه همیشه حواشی سازم خلافم علنی حال نمیده خلافی باشم مالیدم همتون و لاتی با که الان اینجا هم جدیدن یه چیزی و از جهنم فراری دادم فرابینش برا آگاهی و فرا بیمار فرای چی بود صدای چی اومد گفت جهنم میشی از جهنم فریدم. بعد یه صدای اومد گفت احساس من اون یهو اون چیزا رو نشون دادن اون شاتر نشون دادن که اول مسیحی که با چیده بوده شیطان رو از جهنم فراری دادن زیرش. آیا اوکی جدیدن یه چیزی و از جهنم فراری دادم فرابینش برا دیدیم یه چیزی میگه. آره یه چیزی تضاد. فکر کنم تضاد رو برگردونده. خب داره میگه من اون دنیال تضاد رو از جهنم کشیدم بیرون که حالا همتون رو بگیره همچین استایلی. یه ذره شبیه این داستان جدید امینم و اسلیم شیدی هستش که امینم رفت اسلیم شیدی رو اوورد که بعد باش حالا یه سری کار رو بکنه. خب فراری دادم فرابینش فرا آگاهی و فرا بیمارم فرای علوم و فنون یه فرد فرا دیوانم و فوق فاخره فلو تو فست و فرا هیپ هاپم فلوتم توی فیم و فاشیست این فراریا رفت فلوتم تو فیم و فاشیست این فراریا رفت. خب فلوت دم دستگاه تو فیم و نه فاشیست این فراریا رفت. فاشیست که یه چیز نیستش که یه ادجکتیوه یه صفته. خب بعد نباید برای فلانیای مثلا فاشیست نه دیگه مثلا فلوتم تو این فاشیستای فراری نام فلان رفت همچین این میشه. ولی حالا اب نداره بگذاریم. یه مقدار فاز میخواد به سمت فاز سوئل بره با اینجور صحبت کردن ها. تو دقت بکن. خب من احساس میکنم خیلی داره سعی میکنه ولی خیلی اون سوئل خیلی لیریکلی جای دیگه است، یه لول دیگه است، اصلا قابل مقایسه نیست. ولی خب داره سعیشو میکنه منظور از لحاظ لفظ بازی و این یعنی لفظایی که میخواد بیاد استفاده بکنه میخواد اون شکلی باشه ولی نیستش به نظر من. شاید نمیخواد یعنی کانشسلی نیستش. خب شاید آن کانشسلیه یعنی چی میشه آگاهانه نیست غیر ناخودآگاه ناآگاهانه است. خب ولی به نظر من اونجوری میاد. جای من نه تو نیستی جای من حرفم و نفهمی حالی پیشه با تیزی ظاهرن نیستی جای من نه تو نیستی جای من تو جر و واجری وسط جانی ها که جوکشن نیستی جای من نیستی
بیت هم باحال، یه حالت یه سازی توش داره خب، ولی همزمان کامل مثلا اون ایرانی طوری نیست. الان الله چیه داستان؟ علامت چیش میگن اون گرمنده الله. بالاخره ما میگم باز این تضاده بد جور از جهنم فکر کنم در رفته مسلم، همه جاش تضاد ایجاد میشه. میشه دید. بعد نگاه آره نظر تو چی بود؟ قسمت دوم خیلی باحال کردن. این بیت آخرش خیلی باحال بودش. تکستش هم این باز دومش خوشم اومد. اولش کلا خب موضوعش فرق می‌کرد. یه ذره حالت اجتماعی بود. قسمت دوم شد مثلا حالت گنگ تور ذره. خب من دارم اینجا نگاه می‌کنم. ریشه رکوردز. خب رکوردز لول خودشونه. چون یاد کمپانی ریشه افتادم. ریشه اوکی. اونا باشن. چون اونا اسم کمپانی ریشه و اینا ریشه رکوردز. نمیدونم این داستانا مطمئن نیستم. ولی آقا موزیک ویدیو باحال بود به نظرم. ولی لباساشون احساس می‌کنم یه ذره چیز بود. باحال نبود. یه ذره مثلا اینجوری بود که آره اصلاًشون پایینه. ولی جدا از اون میگم قسمت دومش خیلی حال داد. لفظ بازی‌ها باحال بود. لاتیتور بود به سمت سوئل، اون مخصوصا اون فلویی که داشت استفاده میکرد. حتی میگم اون لفظ اومد که آقا ما اگه به پشم خون بدیم فاکتور میگیریم. خب میدونی قشنگ برعکس اون قشنگ استفاده کرد. حالا نظر شما چیه؟ بگین که چطوری بود داستان، حال کردین یا نه؟ اگر دوست داشتین لایک سابسکرایب تنگولیاتون نره، خواستین آهنگ گوش بکنید از کانال خود مشکی میتونین گوش بکنید و نگاه کنید. موزیک پرودوسر رسا، دیرکتور پهلوانی برادرز، بیت پرودوسر رسا و یک اجگر. مسیحه رو خیلی حال کردم ازم. کدوم مسیحه؟ بازم میگم دمتون گرم که تا اینجا نگاه کردین. تا ویدیو بعدی فعلا.